مبادا کسی رو عاشق خودت کنی اگر نمیخوای بمونی، اگر دل سپردن برات فقط یک سرگرمیه، اگر نگاهت فقط دنبال دیده شدن نه دیدن روح کسی. تو حق نداری دستی رو به گرمای وعدهات عادت بدی. بعضی آدم ها با یک دوست دارم تو رؤیای خوابشون رو میچینن، آدرس قلبشون رو عوض میکنن و کوله بار سالهای رنج رو کنار میگذارن، چون فکر میکنن دیگه قراره در ایستگاه تو بمونن، نه آواره بعدی ها بشن. حق نداری کسی رو عاشق خودت کنی وقتی بلد نیستی حتی بند کفش تعهدت رو محکم ببندی. عشق اسباب بازی نیست که بعد از دلزدگی گوشه انباری بی احساسی خاک بخوره. بعضی آدم ها عشق رو مثل شمعی روشن میکنن تا تو از تاریکی بیرون بیای، اما تو با بیرحمی تمام خاموشش میکنی و بعد میگی من هرگز چیزی نگفتم، تو خودت دل بستی. نه عزیز من، تو گفتی، با نگاهت گفتی، با بودنت گفتی، با اون شب بخیرهایی که براش شدن صبح امید گفتی. حق نداری کسی رو عاشق خودت کنی وقتی قرار نیست براش یه خونه امن باشی. حق نداری بگی هوا تو دارم وقتی اولین باد بی‌حوصلگی تو رو از کنار دلش میبره. عشق خونه است، نه چادر مسافرتی. اگه قرار بعد یکی دو شب جمعش کنی، از اول زمین دل کسی رو اشغال نکن.